درود. باز هم خوش اومدید با آژان. این بار میریم سراغ یکی از جذابترین موضوعات دنیای مافیا توی امریکا، نیویورک، و یک داستان افسانه‌ای ولی واقعی، افسانه‌ای که واقعیت داره رو با هم دیگه بررسی میکنیم. وینسنت گیگانته، کسی که برای حدوداً 30 سال هم یه خلافکار بود که تا حد پدرخواندگی خانواده جنوبسه هم پیش رفت و هم یه بازیگر بود، بازیگری که واقعاً بی‌نظیره. حالا میرسیم بهش که چرا میگم بی‌نظیره. بخوام مقایسش کنم با چند تا از بازیگرا، این چه فرقی داره با اونا، چه مزیتی داره که اونا ندارن. ولی فراموش نکنیم که داریم راجع به یه پدرخوانده مافیایی صحبت میکنیم، کسی که تو طول زندگیش کلی خلاف کرده، دستور قتل صادر کرده، ترور کرده آدم ها رو و خانواده جنوبسه رو توی این 30 سال که داشت تظاهر میکرد به یک روانی. میگم من روانی هم که FBI دستگیرش نکنه 30 سال تمام، هم تو خونهش هم تو خیابون همه جای روانی بود. توی این 30 سال خانواده جنوبسه رو میرسونه به ثروتمندترین خانواده توی یه دوره‌ای که درآمد سالانه این خانواده حدوداً 100 میلیون دلار برآورد شده بوده. بنابراین با یه اعجوبه طرفیم و اول یه زندگی نامه مختصر ازش میگم، بعد بریم سراغ اصل ماجرا، چون میخوام بررسی بکنم و یه خورده عمیق‌تر بهش فکر بکنیم. میدونید این قضیه یک گیگانته که یه آدمی 30 سال تظاهر کنه که یک دیوانه است که FBI و دادگاه کاریش نداشته باشه، اینجوریه که شما میتونید به صحنه مثل یه فیلم در نظرش بگیرید، بگید مثلا واو چه باحال، چه جالب، مثلا مگه میشه. ولی میشه عمیق‌تر برید و یه خورده باش همزاد پنداری بکنید، یعنی خودتون رو یه خورده بذارید جاش و به این فکر کنید که واقعا مگه میشه، اصلا مگه شدنی، مغز انسان مگه چقدر قدرت داره. خیلی برام جالبه این مدل نگاه کردن به شخصیت ها، چه خلافکار چه سالم فرق نمیکنه. پس بریم ببینیم وینسنت گیگانته کی بود و چی کار کرد که به یک افسانه تبدیل شد تو دنیای خلافکارها، تو دنیای اوباش. 1928 توی ایست ساید نیویورک به دنیا میاد. پدر مادرش سالواتوره و یولوندا نسل اول مهاجرایی بودن که از ناپل اومدن به آمریکا و یه خانواده فقیر بودن دیگه. سالواتوره کارگر بود، بعد ساعت سازی مدت کار میکرد. یولوندا مادرش خیاط بود و یه خانواده سخت کوش، آدمای خوب، آدمای صادق. و وینسنت هم که پنجمین پسرشون بود، از همه کوچیک‌تر بود، اینو گذاشته بودن تو مدرسه کاتولیکا تحصیل میکرد، درسش هم گویا خوب بوده. ولی خب این روح سرکشی باهاش بود دیگه، مثلا خیلی به پدر مادرش نرفته بود. شاید تحت تاثیر محیط بوده، شاید نمیدونم ژنتیکش بوده، هر چی بوده، این خورده فرق داشت با خانواده. و دیگه به 16 سالگی که میرسه مطمئن میشه نمیخواد ادامه تحصیل بده. به شدت علاقه‌مند شده به بوکس، میره بوکس و نشون میده این آدم مثلا از نوجوانیش چقدر نابغه بوده ها. ظرف 3 سال، یعنی از 16 سالگی تا 19 سالگی، بلافاصله میرسه به مسابقات حرفه‌ای تو سبک وزن، لایت ویت اصطلاحاً، و از 25 تا مسابقه 21 مسابقه رو میبره. من یه خورده پیگیر مسابقات مثلا بوکس و UFC و اینها هستم این مقداری، حالا خیلی نه حرفه‌ای ولی نگاه میکنم، میدونم که از 25 تا مسابقه 21 رو بردن یعنی اینکه شما یه قهرمانی توی اون ورزش. خیلی کار راحتی نیست، خیلی ها میخوان این مسیر رو برن و شکست میخورن. یه جوون سالم، ورزشکار، زرنگ. بوکس هم یه ویژگی داره، این که پیوند و رابطه بین عصب و عضله توش خیلی پررنگه. یعنی اگر شما یه خورده بوکس کار بکنید متوجه میشید خیلی راحت نیست زدن اون ضربات و جاخالی دادن ها. خیلی باید ذهنت قوی بشه دیگه. توی اون سالها 19 سالگی 20 سالگی خب خیلی مشهور شده توی اون مناطق نیویورک، مسابقاتی که میره همه شناختنش، تحت توجه خیلی قرار میگیره، من جمله ویتو جنوبسه. ویتو جنوبسه اون موقع دیگه همه کاره خانواده جنوبسه است دیگه. دقیق‌تر بخوام بگم بین سالهای 1944 تا 47 که این به 19 سالگی میرسه تو بوکس بود. از 47 به بعد رو دارم روایت میکنم. از همون موقعی هم که این تو بوکس قهرمان شد، اسم مستعارش رو گذاشتن چین. معنی چانه رو میده گویا، اما دلیل اصلیش این نبود. به این خاطر بود که مادرش یولوندا
که اون لهجه غلیظ ایتالیایی رو با خودش حفظ کرده بود، وقتی اینو صدا میکرد بیشتر از این که بگه وینسنت میگفت چینچنت، و این چینچنت دیگه مثلا دوستاش هی به مسخره میگفتن و اینا مون دیگه بهش چین میگفتن. این اسم مستعاره میمونه در آینده، باز این همینم به کارش میاد. این جالبه تو زندگیش. ولی خب وقتی ویتو جنوبسه اینو میگیره زیر پر و بالش، رابطه اینا خیلی قوی میشه با هم. گویا تو همون سالها مادرش یولاندا هم یه مریضی میگیره، نیاز داشته عمل بشه، هزینه جراحیش هم زیاد بوده و ویتو این هزینه ها رو میده. وقتی این پول رو میده به وینسنت، خب رابطه خیلی قوی تر میشه، حالت مرادی دیگه پیدا میکنه، خودش رو مدیون ویتو جنوبسه میدونه و شروع میشه به عنوان یه سرباز صفر شروع میکنه برای خانواده جنوبسه کار کردن و میگن تا 25 سالگی فقط 7 بار دستگیر شد. یعنی حالا اینکه چه کارهایی کرده که کسی خبر نداره و دستگیر نشده بماند، فقط 7 بار دستگیر شده به جرایم مختلف دیگه، سرقت اتومبیل و آتش زدن جاهای مختلف و چیزای از این قبیل. خیلی دیگه داره دور برمی‌داره و طبیعتاً یه عده بهش حسادت میکنن، ولی شخص جنوبزه همیشه اینو دوست داشت و میدونست که میتونه روی این حساب بکنه. از 25 سالگی به بعد همچنان سربازه، ولی جایگاهش خیلی مهمتر شده تو خانواده. میگذره تا سال 1957، دورانی که حالا وینسنت گیگانته رو کشف کرده، آورده از یه سرباز صفر این رو رشد داده، روی سرمایه گذاری کرده، کلی کار بهش یاد داده، دوران کارآموزی رو طی کرد گیگانته زیر نظر ویتو جنوبسه و حالا همه چیز آماده است تا اون برنامه‌ای که نزدیک 2 دهه است که این ویتو جنوبسه میخواد سر کاستلو پیش بیاره رو دیگه عملی بکنن. در مورد اینکه چرا ویتو با کاستلو دشمن شده بود در حالی که هر دوتاشون عضو جنوبسه بودن، بحث خیلی زیاد و طولانیه، نمیخوام وارد حاشیه بشیم، ولی فقط در همین حد بدونید اگر اطلاع ندارید که ماجرا این بود وقتی که یه چند سالی ویتو زندان میفته به خاطر یک قتلی که انجام داده بود در گذشته، این انتظار داشت زمانی که تو زندان هست هم بتونه کارهای مدیریت و رهبری رو انجام بده، ادامه بده، ولی بنا به دلایلی رهبری میرسه به فرانک کاستلو و این از اون موقع ویتو از اون موقع این کینه رو به دل میگیره نسبت به کاستلو. حالا رقابت های دیگه هم بوده و این هی رفته رفته بیشتر شد تا حدی که دیگه تصمیم میگیره اصلا حذفش بکنه فرانک کاستلو رو. این میشه که توی یکی از روزهای سال 1957 وقتی که فرانک کاستلو با همسرش و چند تا از دوستاش میره تو رستوران شام میخوره، شبانه سوار تاکسی میشه و برمیگرده میاد تو ساختمونی که توی زندگی میکرده. وقتی در رو باز میکنه یه کادیلاک مشکی رنگ از پشت آروم نزدیک میشه. کاستلو حواسش نیست، خیلی آروم میاد سمتش. وقتی کاستلو پیاده میشه از تاکسی میره توی راهرو، یه مردی پیاده شده از کادیلاک 3 تا گلوله بهش شلیک میکنه. دقیقاً وقتی کاستلو تو راهروه هنوز هیچ کس ندیدتش، این 3 تا گلوله شلیک میکنه. سریع هم فرار میکنه، سوار کادیلاک میشن و گاز میدن میرن. این میشه که وقتی فرانک کاستلو وارد لابی میشه دیگه خون از سر و روش داره میباره، میفته کف زمین، همه میریزن سمت یک زنا جیغ میکشن دیگه. این صحنه رو خودتون تصور کنید دیگه. دربان میاد زنگ میزنه به پلیس و شروع میکنه پلیس دنبال کردن اینکه قضیه چیه. کاستلو یه مدت بستری میشه تو بیمارستان ولی زنده میمونه. نکته جالب توجهش اینه 3 تا گلوله گویا به جای حساسی نخورده بوده، فقط یکی از گلوله ها به پوست سرش اصابت کرده بوده، خیلی خون ریزی داشته ولی زنده میمونه. چند روز بعد کلا از بیمارستان هم مرخص میشه، یعنی اصلا اتفاق بدی براش نیفتاده بود. دیگه اف بی آی شروع میکنه به تحقیق کردن. اما میدونید مسئله چیه؟ اینه که فرانک کاستلو میگه من نمیدونم کیه. میدونه کیه، اصلا مگه میشه ندونه؟ ولی میگه نه من نمیدونم، اصلا من صدای شلیک هم نشنیدم. خیلی عجیبه. و اینا میبینن نه اصلا این حرفی نمیزنه. میرن با دربان صحبت میکنن، کسی که شاهد بوده. اون میگه خب نقاب داشت طرفا، ندیدم، ولی آدم تنومندی بود، یه مرد 6 فوتی بود، قدش اینجوری راه میرفت، اینجوری بود. دیگه پلیس تحقیق کلی از عکس خلافکارا رو میذاره جلوی این دربانه. وینسنت گیگانته هم که ماشاءالله کلی سابقه داره، عکسشون ماکشاتاش هست، میذارن و تشخیص میده اینه. دربان شهادت میده که آقا اینه. میرن دستگیرش میکنن 1957 58 دستگیرش میکنن و این چند ماه میگذره تا اینکه
دیگه میتونن دادگاهیش بکنن گیگانته رو. نهایتا اینا رو میبرن دادگاه. دربان میاد شهادت میده، میگه آره گیگانته است، من مطمئنم این بود. ولی فرانک کاستلو دوباره تکذیب میکنه، میگه نه این آدم نبود و این نیست، من تکذیب میکنم. دیگه قاضی دستش بسته است، چه چیزی میخواد حکم بده. همین میشه که گیگانته شانس میاره و تبرئه میشه از این اتهام. اینو خبرنگارها بعد جلسه گفتن. یه سری از خبرنگارها گفتن ما شنیدیم بعد از اون جلسه علنی ما شنیدیم که گیگانته داد زد، مثلا وقتی رفتن بیرون به کاستلو گفت که فرانک ممنونم ازت. ولی خب فرانک میدونست که این ممنونم ازت به این معنی نیست که تو زنده میمونی، به این معنیه که به هر حال ویتو جنوبسه دنبالته و حالا گیگانته ازت ممنونه، تو جون اینو نجات دادی، چه ربطی به جنوبسه داره. این میشه که کاستلو دیگه از این دوره به بعد کلا میاد بیرون اصلا از کار خلاف، به نوعی استعفا میده، بازنشسته میشه. کاستلو دیگه ازش خبری نیست و به مرگ طبیعی هم میمیره. ولی ویتو جنوبسه و وینسنت گیگانته روابطشون قوی تر شده. به هر حال تونستن کاستلو رو حذف بکنن، دیگه حالا زنده مون ولی حذف شد، دستشون بازتره. جنوبسه همه کاره است الان، رقیبش رو حذف کرده و گیگانته هم که خیلی خوشحاله دیگه، تونسته خودش رو خیلی جدی نشون بده به رئیس. ولی 1959 که میرسه این خوشحالی خیلی دوامی نداره. چرا؟ چون حالا FBI دوباره میاد اینا رو دستگیر میکنه، این بار به اتهام قاچاق هروئین و تاییدم میشه، یعنی موفق میشه قاضی فدرال که اینا رو واقعا محاکمه بکنه و ثابت بکنن. این میشه که به گیگانته 7 سال حبس میدن، 1959 7 سال بهش حبس میدن و به ویتو جنوبسه هم تقریبا 2 برابر 13-14 سال بهش حبس میدن. میرن زندان. حالا تو زندان چه اتفاقاتی میفته خیلی مهم نیست، ربطی دیگه نداره خیلی اون جزئیات. ولی گیگانته 5 ساله آزاد میشه، یعنی 1964 آزاد میشه گیگانته. همچنان رئیسش تو زندانه. حالا این اومده بیرون، مورد اعتماد رئیسش هست، خیلی دیگه روش حساب میکنن، 5 سال هم تو بود اصطلاحاً. حالا دیگه سرباز نیست، بهش رتبه کاپویی میدن، میشه کاپیتان. کلی آدم زیر دستشن، یه تیم داره، رئیس اون تیمه، میتونه مدیریت کنه و مسیر رشد رو تو این سالها خیلی خوب طی میکنه، خیلی خوب پول در میاره. رئیس هم همچنان زندانه. ولی به 1969 که میرسن رئیس ویتو جنوبسه میمیره توی زندان. دیگه در عمرش کفاف پیدا نمیکنه روزای خوب خانواده جنوبسه رو ببینه. وقتی که رئیس میمیره، در حالی که مثلا میتونست از یه جهت خیلی به نفع گیگانته باشه دیگه، مورد دست راست رئیس بوده و راه براش بازتر میشد، هموار میشد که بخواد بیاد یه کارایی بکنه، ولی بازم طبق معمول شانس نمیاره و همین ساله که دیگه میفته تو مسیر بدون بازگشتش. تو همین سال 1969 دوباره میان سراغش، دوباره دستگیرش میکنن به یه اتهام تازه. میگن ثابت شده که تو طی سالهایی که بیرون بودی یه سری از مامورای پلیس رو خریده بودی، بهشون رشوه میدادی که هر بار پلیس تصمیم میگرفت تو رو مثلا زیر نظر داشته باشه، دنبالت بکنه، نامحسوس دنبالت کنه، یه چیزی ازت در بیاره، اونا سریع بهت خبر میدادن. به این خاطر تو تونستی این چند سال رو دوباره بیرون بمونی و باز کار بکنی، کاپو بشی، کاپیتان بشی و رتبت خیلی ترقی بکنه. دلیلش این بوده که آدم داشته تو پلیس. اون پلیسا رو پیدا کردن، اونا مجبور شدن تایید بکنن و این بار دیگه کلاش پس معرکه است، نمیدونه باید چی کار بکنه. دادگاهش هم نزدیکه که 1969. چرا هی تاکید دارم روی این سال که قشنگ بمونه تو ذهنتون، سال 69، چون قراره یه وضعیتی یهو شروع بشه تا سال 1995 96 ادامه پیدا بکنه. خیلی حرفا. چیه جریان؟ وقتی که همه منتظر بودن دادگاهی شدنش برسه و ببینن قضیه چیه و قراره به کجا بکشه کار، یهو میبینن یه آدم دیگه‌ای شده، وینسنت گیگانته. این آدمی نیست که مثلا ما سری پیش دیدیمش. چرا اینجوری شده؟ مثل دیوانه ها راه میره، اصلا یه آدمی که دچار زوال عقلی شده و کلا ویژگیش اینه که توهم و هذیان و چه میدونم شک و بی‌اعتمادی به افراد و اینکه با آدمایی که ما نمیبینیم حرف میزنن. دقیقا همین کارهایی که گیگانته شروع کرده بود انجام میداد و میگن مثلا وقتی اینو بردن جلوی قاضی کسی باور نمیکرد، این تا دیروز یه آدم عادی بود.
و همه بهش میخندیدن. مامورای اف بی آی نشونش میدادن با دست میخندیدن، گفتن بابا این بازی جدیدشه، ما اینو میشناسیم اصلا چی میگی؟ بازی هم میدونست قضیه چی، اصلا مگه میشه یه شب یه آدم عوض بشه؟ وکلاش میگفتن نه، میگفتن این زوال عقلی ناشی از آسیب مغزی گرفته. بلافاصله اینو شروع کردن بردن به تراپیای روانی، شروع کردن بردنش به بستری کردن تو بیمارستان. اینا پشت سر هم داره اتفاق میفته. و میدونید عجیب تر چیه؟ اینه که پزشکای متخصص، روانشناسا، یه عدهشون هم تایید کردن، گفتن آره این آدم واقعا روانیه. حالا بگیم یکیشون رو خریدن، دوتاشون رو مثلا تهدید کردن. اصلا اون کسایی که اون پلیس، اون متخصصای روانی شناس که میان این چیزا رو بررسی میکنن، خیلی هاشون مورد تایید اف بی آی، یعنی اف بی آی اینا رو زیر نظر داره، نمیشه اینا رو تهدید کرد یا خرید. واقعا اونا تایید کرده بودن که آقا این روانیه، این دوچار زوال عقل شده. دیگه شروع کرده بود یه سبک جدیدی از زندگی رو داشت بروز میداد. سطح شهر میچرخید با لباس خواب، با لباس همون، با فلان دمپایی، میدیدنش کنار پیاده رو داره ادرار میکنه تو ملأ عام، با دستگاه پارکومتر داره حرف میزنه، زنگ میزد مثلا به آدما فوت میکرد. نه فقط برای پلیس، اصلا کلا اینجوری شده بود. بعضی وقتا میگن پلیس وارد خونش میشد، میدیدین مثلا کار عجیب غریبی تو خونش داره انجام میده تو تنهایی خودش. میخوام بازش کنم قضیه رو. این آدم تو تنهایی خودش هم روانی بود. برادرش لوئیس که کشیش کاتولیکه میاد شهادت میده. اونو خب قبول داشتن دیگه، که کشیش مثلا مهمی هم بوده، آدم سرشناسی بوده. اونم میاد سوگن یاد میکنه که آره من میدونم برادرم داروهای روانی میخوره به خاطر مشکلاتی که داره و این آدم واقعا روانیه. داداشه هم داره باش همکاری میکنه. همه میدونن دروغه، ولی انقدر خوب داره مرحله به مرحله همه چیز خوب پیش میره که اصلا ثابت شدنی نیست. یه تیم حرفه‌ای از وکلا داره، اونا کلی پرونده ها رو خوب چیدن براش، هی فشار میارن به دستگاه قضا. از اون طرف دکترا دارن تایید میکنن، میگن طی این چند سال از 69 شروع میشه تا همون دهه 90 28 بار رفت بیمارستان و بررسی شد، بستری شد، ازش آزمایش گرفتن و هر بار گفتن آره این مشکل داره، این روانیه. یه وثیقه $1,000,000 هم گرفته بودن ازش که مطمئن باشن جایی نمیره، هست تو نیویورک، اصلا نیازی نیست جایی بره، داره کاراشو خوب پیش میبره. لقبش شده بود آدفادر به جای گادفادر، یعنی پدر عجیب غریب. و حالا علاوه بر این که این وثیقه رو گذاشته و علاوه بر این که خیلی خوب داره پیش میره، نقشش رو خیلی خوب داره اجرا میکنه، ولی مهمتر این که یه زندگی موازی هم داره که بتونه خانواده رو مدیریت بکنه دیگه، چون تاریخ رو دیده اگر تو نباشی حذف میشی، باید بتونی مدیریت کنی. آدما از تو دستور میخوان، از تو صلابت میخوان موقعی تصمیم گیری، اگر نتونی سوارت میشن، میزننت کنار. میاد یه پروتکلی رو طراحی میکنه که آقا اینجوری از این به بعد باید رفتار بشه. توی جلساتی که با هم دارید کسی حق نداره از من اسمی بیاره. وقتی میخواید به من اشاره کنید دست میذارید رو چونتون یا با دستتون اونجوری علامت سیو نشون میدید. از اون گذشته هیچ تماس تلفنی نداشت گیگانته هیچ وقت. بعضی وقتا میگم تلفنی زنگ میزد فوت میکرد تو تلفن، ولی اینکه مثلا ازش تماسی ثبت شده باشه نه. خیلی این رعایت میکرد که اگر وقتی از خونه میره بیرون حتما یه نفر تو خونش بمونه. هیچ وقت خونه وینسنت گیگانته خالی نموند. میدونستن اف بی آی وارد میشه و میکروفون جا میذاره، مثلا همون کاری که با گراوانو و جانگاتی کردن. اف بی آی تعارف نداشته که از هر راهی وارد میشد که این مافیا رو شکست بده و اینقدر اینا حرفه‌ای اینقدر خوب رعایت میکردن. و جلساتی که میذاشتن با حضور گیگانته خیلی عجیب بوده. یه مثال میزنم، گراوانو دیگه دهه 90 اواخر دهه 90 میره علیه خیلی ها من جمله جانگاتی شهادت میده و همه رو میزنه. این آدم علیه وینسنت گیگانته هم چیز داده بود، شهادت داده بود. توصیفش خیلی جالبه. گراوانو ازش میگه ما میدیدیم که تو جلسات مثل یه آدم عادی میاد میشینه حرف میزنه، تصمیم گیری ها مثل همیشه، و یهو جلسه که تموم میشد دوباره میشد همون آدم خلوچله که همیشه بود، یا آدمی که اصلا عقل تو کلش نیست، هر کاری ممکنه یهو بکنه. توی این سالها خانواده جنوبسه تو صنایع مختلفی خیلی رشد میکنه.
تو صنعت زباله و حالا اون کارهایی که با زباله ها انجام میدادن، تو کشتیرانی و حمل و نقل و ساختمون سازی، کلی مناقصه قراردادهای مثلا میلیون دلاری رو اینا تو نیویورک تونستن ببرن با تقلب و با کارهای از این دست. اون موقع هم نیویورک حجم ساخت و ساز خیلی اوج گرفته و اینا خوب دارن میخورن از این قراردادها. حسابی فشار میارن به تجار نیویورک، ازشون پرداختهای حفاظتی میگیرن که پول بده باد کاری نداشته باشیم، انواع اخاذی، میرن تو قمار خیلی خوب پول در میارن. و گفتم تو مقدمه توی اون سالهایی که دیگه اوج گرفته، تو همون دهه 80 90 که همه چیز اوج گرفته، هم این تور روانی بودنش اوج گرفته دیگه، واقعا کسی دیگه به شک نداره، سالها گذشت دیگه، این روند این خط سالها ادامه پیدا کرد و هم کارها خوب پیش میره، میرسن به درآمد سالانه حداقل 100 میلیون دلار که یه رکوردی بود اون موقع. خیلی میگم وثیقش 1 میلیون دلار بود مثلا، یعنی پول کمی نبوده دیگه. 1 میلیون دلار به پول اون موقع کم نبوده که وثیقه این آدم 1 میلیون دلار تعیین شده. سالانه 100 میلیون دلار سود خیلی حرفه. تقریبا از دهه اولش که میگذره، یعنی 10-12 سال که این کار رو ادامه میده، همچنان کاپوه. خب ولی یه اتفاق خوبی براش میفته، اونم اینه که فیلیپ لومباردو که اون موقع پدرخوانده جنوبس است فوت میکنه و دیگه اینقدر همه کاره است این گیگانته توی این خانواده که خودش میشه رئیس خانواده. و بعدها دهه 90 وقتی جانگاتی رو گرفتن، این آدم شده بود رئیس رؤسا، کاپو دی کاپی، همه کاری اون 5 تا خانواده نیویورکی بود. ببینید اینا رو دارم میگم به حرف ساده است، فقط یه خورده بیایید بیشتر فکر کنیم که چطور میشه تو طول روز شب روانی باشی ولی اینجوری بتونی مدیریت کنی که همه قبولت داشته باشن و یه شبکه‌ای طراحی بکنی. این شبکه ارتباطات میخواد دیگه، طوری اینا پیش برن که یه رد نتونه از هدف بیای بزنه. ببینید تو دنیای بازیگری خب میدونی یه سبکی هست به اسم متد اکتینگ که بازیگرا میرن اون نقش رو زندگی میکنن دیگه. مارلون براندو میره تو تیمارستان یه مدت بسری میشه برای فلان نقش، دنیرو برای فلان نقش میره یه مدت راننده تاکسی میشه بتونه مثلا اون نقش رو بازی کنه. خیلی از بازیگرا شنیدیم افسردگی‌های بدی گرفتن بعد از اون نقش‌هایی که بازی کردن. نمونهشون دیگه کسیه که نقش جوکر رو بازی کرد، هیث لجر که توی شوالیه تاریکی نقش جوکر رو بازی کرده بود، سال 2008 خودکشی کرد. جک نیکلسون که خودش قبلا توی جوکرایی که ساخته تیم برتون بود بازی کرده بود، میگه من به هیث لجر گفتم، هشدار دادم حواست باشه داری نقش خطرناکی رو بازی میکنی، ولی این هشدار منو جدی نگرفت. مسئله چیه؟ مسئله اینه که اصلا توی این دنیای بازیگری به سبک متد اکتینگ که شما میری یک نقشی رو زندگی میکنی برای چند هفته یا چند ماه، وقتی اون نقش تموم میشه تو دوره‌های تراپی رو باید طی بکنی. به خاطر اینکه اصلا بازیگرا میگن آقا من برای فلان نقش مثلا اینقدر زمان طول کشید تا برم تو نقش، ایفاش بکنم جلوی دوربین، اینقدر طول کشید از تو نقش بیام بیرون. خب حالا اینو داشته باشید، بازیگر حرفه‌ای تربیت شده کلاس رفته زیر نظر اساتید توی یک تیم، روانشناسا کنارش، پول داره، میره تراپی میشه هر موقع بخواد. این آدم برای اینکه مثلا نقش یه پلیس، نقش یه خلافکار، نقش یه روانی، نقش یه جوکر رو بازی بکنه، این همه فرایند این میشه، بازم بعضیاشون کم میارن مثل لجر. چی میشه که یک کسی مثل وینسنت گیگانته 3 دهه نقش یک روانی رو بازی میکنه، طوری که خودش هم انگار پذیرفته، خودش هم میگن طرف مثلا انقدر دروغ میگه خودش هم باور میکنه، اینجوری رفته تو نقش که خودش هم پذیرفته، ولی در کنارش هر موقع لازمه میتونه مثل یک آدم عاقل تصمیم گیری بکنه، دستور بده، بگه تو این کارو بکن. تو همین سالها دستور قتل چند نفر رو داده بود، من این جمله جانگاتی. یعنی این آدم حساب داره، کتاب داره، استراتژی داره. واقعا چی میشه که یه آدم ذهنش اینقدر قوی میشه؟ ولی من اصلا قابل درک نیست که چطوری میشه 30 سال تو این نقش رو بازی بکنی بدون اینکه اصلا مشکلی برات پیش بیاد. و بعدن وقتی سال 96 دیگه میتونن ثابت کنن دیگه، قاضی نهایتا میگه آقا تو داری دروغ میگی، آزمایش‌های نهایی و حالا کسانی که میان شهادت میدن و اتفاقاتی که میفته، 96 دیگه تموم کار دیگه، حکمش رو میدن به خاطر دستور چند قتل و خیلی چیزهای دیگه. کلی جرم داشته تو این 30 سال، خیلی کار کرده، خیلی پول در آورده، به خونش تشنن و میزننش دیگه. 96 میره زندان و 2005 هم تو زندان میمیره تو سن 77 سالگی. ولی من یه
اینی خیلی فکر کردم به این قضیه از وقتی که شروع کردم به مطالعه راجبش، پس میگم ویدیوشو بسازم. خیلی فکر کردم که این آدم چی شد که تونه 30 سال در حد یک بازیگری که واقعا باید بهش اسکار بدن تونست این نقش رو بازی بکنه و در کنارش زندگی خودش هم داشته باشه، زندگی که فقط خودش نیست، کلی آدم هم داره مدیریت میکنه زیر دستش و اون امپراتوری 100 میلیون دلاری رو داره میسازه. من فکر میکنم حدس خودمه. یه سری چیزها داشته که هیچ کس هم ازش باخبر نیست تو خلوت خودش، که دائما به خودش زندگی واقعی خودش رو یادآوری بکنه، خودش رو فراموش نکنه. فکر میکنم اگر کسی چند سال در این سطح که گیگانته توش بود نقش یک روانی رو بازی بکنه حتما روانی میشه. چون میگم این اصلا تو زندگی عادیش هم این بوده، یعنی پلیسا در رو باز میکردن میرفتن خونهش میدیدن این مثلا داره با دیوار حرف میزنه، نمیدونسته که FBI قرار بیاد. خب این ویدیو هم به پایان رسید. خیلی ممنونم که همراه من بودید تا پایان. اگر دوست دارید همچین سوژه هایی رو که حالا یعنی در کنار موضوعات داخلی، موضوعات ایرانی، از این قبیل موضوعات جذابی که حالا خارجی هم هستن کار بکنیم هر از گاهی، حتما بنویسید، حتما بگید که میل این قضیه رو دارید یا بیشتر دوست دارید همون راجع به موضوعات داخلی باشه. این چیزیه که خیلی برام مهمه نظر شما رو بدونم. ممنونم و تا ویدیوهای بعدی بدرود.